پستخو در اصل ذاتن باید در سایه تپنشین شاند شود، به آواری و مشکل ندارد. این ملکیت دولت است. اما هموطنهای عزیز ما، شما یک تعدادش به خاطر که خانه نداره دگر دارم یک تعداد سایه را غصب کرده بود که ما جلوگیری از غبط والا خوشبینی کنم. انشاءالله سابق هم بوده کار شوالی، انشاءالله بسیار بوده خوبی و موفقیت پیش میره دیگه. حالا تعداد تخمین نگاه بودیم کردگی. خب فعلا ما که در سایه در تپه دیده میشد در حدود 35-40 هزار نهال است. قوریه ها بامیانی خود ما میگنش کرد، کردها دیگه، طرف کردهایی که درش بادام غرض شده یا پرورش داده میشه که تا باشه کلان شوه، درخت های پسته هم یا جنگل های پسته هم طراحی شوه، جلغوزه هم در کنارش. شما میبینین همچنان بادام است و درخت های ناجو هم است، همه قسم اینجا غرس میشه و میای شانده میشه. این تقریبا 4-5 درخت هست که غرس شده بود. گفتن درخت های بادام، سنجد، ارغوان و همچنان درخت های عکاسی. یاد خدا، سلام و وقت بخیری دارم خدمت شما هموطنان عزیز، طرفداران چنل توب افغان دیس. امیدوار هستم در هر کجای این دنیای زیبا که قرار دارین وطندارای گلم خوش و خوشحال باشین. مشتبه سخا هستم و شما را خوش آمدید میگم به گزارش ویژه و متفاوت ما از منطقه قلعه مسلم. دوستای عزیزم، امروز باز هم با یک نوید و خوشخبری خدمت شما عزیزان آمدیم. خوشحال هستیم که تغییرات و خوشخبری های امروز در جامعه ما زیاد شده. همچنان قسم که شما مشاهده میکنین، این باغچه ها یا امی درخت هایی که هست را به نام قوریه یاد میکنن که گل های بادام یا درخت های بادام اینجا پرورش میتن تا باشم یا به ثمر برسه و ببرن به او تپه ها بشانن. او تپه ها را که شما میبینین، او تپه ها را به نام پلنگک یاد میکنن و در مربوط به ساحه ریشخور میشه. همچنان طرف دست چپ ما که شما مشاهده میکنین، اینجا قوریه های ارغوان است. ارغوان، گلای ارغوانی که یک رنگ و نمای خاص بنفش داره و در هر جایی که باشه واقعا جذابیت یا آدم خیره میسازه به خود. و همچنان شما امرای ما پیش بیاین وطندارای عزیز، قسمی که مشاهده میکنین در پالی از این قوریه که مربوط به ارغوان میشه، قوریه سنجد است که همچنان پلان های زیادی است در این منطقه. دوستای عزیز، قرار است که اینجا تطبیق شود درخت های بادام و همچنان ارغوان و در کل درخت هایی که میتونه ساحه سرسبز اینجا را دوچند بسازه و همچنان نماهای خیره کننده و تصویرهای بسیار جالب بر سرسبزی منطقه بده. با وطندارای گلم، شما خیلی چه خوب میشه یک چند تصویر زیبای از این قوریه های زیبا ببینین. در ادامه برنامه ما رو دنبال کنین. امیدوار هستم که خسته نشین، گفتنی های زیادی داریم، همچنان پیش میریم، کارگرها هم اونجا هستن. وطندارای عزیزم، در ادامه برنامه هستیم. خانه تانامات که تا حال ما را بیننده بودین، اینجا دو هموطن ما هستن، ببینیم که چی مسئولیت دارن. دیگه وقت سلام علیکم. خوب هستین بیادر و صحتمند؟ سلام علیکم. شما خوب هستین؟ صحتمند، سلامت باشین، عافیت دارین؟ شکر الحمدلله. شما خوب هستین؟ سلامت باشین، زنده باشین. بیاین خود یک معرفی هم داشته باشین برای بیننده و همچنان بگین که مسئول کدام بخش هستین. محمد جاوید هستم، از ولایت کابل، یک تن از محافظای سایه قلعه مسلم که مربوط به ریاست سرسبزی می شویم. خب اسم شما بازم از فراموش میشه. محمد جاوید. لالای ما جاوید که مسئول هستند در این بخش، در بخش حفظ صحه یا امنیتی بخش. بله. خبرهای داری؟ ما دیدیم اینجا که قوریه های بادام بود، ارغوان بود و همچنان پسته. یارو به چی منظور اینجا به حساب
آماده میسازن یا چی میکنن؟ ترس میکنن. ای خو اولا که بود پروژه کمربند سبز بود به خاطر که مردم یا سایه را غصب میکرد، جلوگیری از غصب شود. اما فعلا ریاست شهرواله به خاطر که کوری بادام سنجد در آینده ما پلان داریم که بادام شیرین باشه و بیادرگل پسته درخت های سمری باشه به خاطر که به دولت به ملت فایده برسه. بسیار خوب. و در رابطه به درخت های بادام بگوین که چقدر است و به چه تعداد نفرها یا هستن که میانی ها را مراقبت میکنن یا به حساب آماده میسازنش؟ ما اینجا به تعداد 7 نفر محافظ هستیم که 24 ساعت شب و روز وظیفه اجرا میکنیم و 14 نفر هم کارگر است که از 8:30 میاین تا ختم که رخصتیشان است لایه وظایف ریاست سرسبزی است به مو پیش میرن. و چقدر است به تعداد تخمین نگاه بگیم؟ کسکرگی خب فعلا ما که در سایه در تپه دیده میشه در حدود 35-40 هزار نهال است. ماشاءالله دوستای عزیز، 35-40 هزار نهال که بخیر یا آماده شد و بره به کوها واقعا یک نمای خاص میده. و قاری صاحب چی گفتی که ما تو پیش بریم در بین امی قوریا گپای خودم بزنیم و در دامم تو پایانم بریم ببینیم کاریگران چی دم داره؟ و خوب است کمرای قاری صاحب معرفی شیم. ماشاءالله قاری صاحب خندان آمه است. سلام مجدد بر شما. و علیکم سلام. آخو پرسیت ندارم، پشتو را گپ میزنم. آزاد استی، من میگم مکسام که گپ بزنی بینید های ما قبول دارن. سلام علیکم نواجان، ما پیز ولایت کابل و رسواری چه رسیه ده. خب ما شما محافظ هستین. اسم مبارک؟ نواجان. نواجان. دواجان. دواجان. صحیح گفتم؟ آه. نام عزیز ما دواست. و شما بر ما بگوین که اینجا چی رقم مراقبت های زیاره خبر دارین؟ کاریگرها مراقبت میکنن و در زمین در باره میساها هم یک کم معلومات بدین؟ انشالله سیگه خب بلکل مشکل نسته. بادام خوش سیدی شنه دی او بورده لگه و کاریگر خطایت دی. انشالله روز خود غیر ازری نکی پول پا وقت سارا پل کارتا زریگی. خب بسیار خوب. خود در باره سنجد معلومات بدین که چقدر سنجد است؟ سنجد شاید همی باشه که یکونیم هزار دوازده صد همی رکم باشه. یکونیم هزار؟ الا دوازده صد. و خوب از دوستای عزیز دیگه سنجد و همچنان ارغوان، درخت های اکاسی و بادام. من خبر شدم که میگن قرار است که اینجا پسته هم همچنان بیا خودت پیش بیا که من افتاد اینجا من می باشم. قرار بریم هم تو پیش میریم. قرار است که پس هم میگه اینجا شما آمدگی هاشو بگیرید؟ انشالله با توکل خداوند انشالله در پلان هست که در سال جدیدی که بخیر میایم ما پستر کوریه جور میشیم، از کوریه باز انتقال داده میشه به سایه. تنها پسته؟ بله پسته. چهارمغز هم هست، بادام هم هست. انشالله با توکل الله پاک خدا مهربان است. دوستای عزیز توکل به خدا که پسته هم اینجا شرایطش مناسب شد و جور شد. واقعا پسته یک قیمت خاص هم داره و شرایط که پسته را ما اینجا پیش ببریم در رابطه به زمینش چه قسم زمین از این مناسب است؟ پسته خود در اصلا ذاتا باید در سایه تپنشین شانده شود به آواری مشکل ندارد. پسته زراعتی که از دواری میشه، اما پسته که در ما شما غرس میکنیم در سایه او که است چی میباشه وطنی. در تپه نهالش در کوریه پلاستیک هست، خریدای پلاستیک غصب میشه باز انتقال داده میشه در سایه تپه. و در باره زمین ها بگوین بر ما که این زمین ها غصب شده بود یا شخصی بود یا دولتی؟ این زمین ها که هست خیلی ملکیت دولت است. کوها در عموما در هر جایی که به افغانستان باشه این ملکیت شخص نیست، این ملکیت دولت است. اما هموطنهای عزیز ما شما یک تعدادش به خاطر که خانه نداشت دگر بودم یک تعداد سایه را غصب کرده بود که ما جلوگیری از غصب به همکاری حوزه 6 و استخبارات وزارت دفاع جلوگیری کردیم. فعلا کدام سایه ما نداریم که غصب شده باشه یا امار کنن خانه. چقدر زمین بود به حدود که غصب شده؟ این تقریبا 4-5 دره هست که غصب شده بود. حال فعلا خوشبختانه از وقتی که امارات اسلامی پیروز شده حتی یک بلست زمین هم کسی غصب کرده نمیتونه. تقریبا چند جریب؟
جریبش خود دقیقا معلوم نیست، اما چهار دره هست که غصب شده. دوست عزیز، واقعا مساحت دره ها بسیار زیاد است و در رابطه با دره ها بگوین که ما یک دره را شنیدیم اینجا به نام دره پنجشیری ها میگفتن. بله ها، اینجا یک دره هست به نام دره پنجشیری ها، یک دره دیگه هست به نام خوجا، بله. یک دره دیگه هم هست که به نام کوچیا. بله ها. و بفرمایید بینم تو پیشو میریم صحبت های می داشته باشیم، دره های از یک هسته یا دمی دره زندگی ابتدایی دارن یا دولت چیزای فراهم کرده باشه؟ یا زندگی ابتدایی دارن دیگه، یک تعدادش به کوچی نشین هستن که در زمستان میاین از سایه کوچ میکنن، وقتی که بهار میشه دوباره پس انتقال میشه زمستان همه از یا به جلال آباد میره و ما پلان داریم که امسال یا به خیر طرف جلال آباد حرکت کنن دوباره بیان که کل سایه درخشاندگی است، خوش و خوشحال زندگی کنند. بله، در سایه سرسبز برام خودم و وطندارای ما هم که زندگی میکنن بسیار خوب از دوستای عزیز سایه سبز. قاری صاحب جاوید، در رابطه با این بگین که کدام پارک هم اینجا جور میشه؟ برادر عزیزی، خو سایه پارک است، هیچ مشکل نیست، هر کس میاد با سیاحت با تفریح، هیچ مشکل ما نداریم. خو یگانه خواهش از مردم و از هموطنان خود داریم که دمی سایه میاین آسیب به سایه نرسانند. از کدام لحاظ آسیب نرسانند میشه روشنی پرتین؟ از لحاظ از اینکه سیستم آبیاری از این شبکه بیادر گل قدرهی نیست، پایپ هست همهش، کت سنگ میزنن، قیتک هم ایده میکنن، سایه که میبینی قسم که معلومش الافزار هست، خشک هست، کت پلته گوگرد هم در میگره بسته سایه. دیگه از وقت هموطنان خود خواهش داریم که کت ما همکار باشن تا کشور ما شما پیروز کامیاب باشه. انشاءالله خدا مهربان است. توکل به خدا. سلامت باشین. تشکر از اینکه بر ما وقت دادین. شما هم سلامت باشین. بیاین شما یک پیام بگین به می وطندارای ما که چی کار کنن چی کار نکنن. سلام علیکم. من تو دا پیغام ده، نو انشاءالله باز دا ټول ملت لپاره دا بیت المال مال دا باید دا ټول استفاده وکینه، بوټی مات کینه، سیت ور ور کینه، کوم بل جنجال جوړ کی، بل چکر دی ولا کیس مشکل نسته موږ دا. مننه، سلامت اوسه. په ما خدیخه. خدای پامان، خدای پامان. خب دوستای عزیز، همراهی مسئولین صحبت کردیم، کسایی که در حفظ الصحه یا مراقبت از این بخش کار میکنن، امنیتش هم میگیرن، گپای خوب اشاره کردن و من میخوایم بروم پیشتر، بروم شما ما را تعقیب کنین دوستای عزیز. وطندارای گلم، در ادامه برنامه هستیم. امی عزیز ما از اینجا گذر میکرد همراه موتر که داشت، ببینیم که در موتر چه ورده بیاده. سلام برسه. سلام و خدمت شما نباشید. سلام بشین بینه که در پولی موسا شویم که می طرف شما سون کامره باشه. خوب هستین سطمن؟ تشکر، زنده باش. سلامت باشین. موتر آورده این موتر که باربری، موتر که خاک میبره، درست است؟ بله بله، همی خاک میبره، همی که کارگرها رو میبریم، صبح میاریم پیشین دیگر میبریم، اگر طول روز بازی که میم خاک میبریم، جای که خاک زرد زرد باشه زرد میبریم، خاک خرابش میبریم، زرد چپ از جاش میبریم. خب بسیار خوب. شما مربوط به شاروالی میشین؟ بله، مربوط به شاروالی کابل، ریاست سرسبزی. ریاست سرسبزی. چقدر خوشبین هستین از اینکه جا بخیر درخت ها نهال ها غرس میشه و همچنان در رابطه به سرسبزی و یه مسائل. والا خوشبینی کنم، انشاءالله سابق هم بوده کار شاروالی، انشاءالله بسیار بوده خوبی و موفقیت پیش میره دیگه. حالا شده می یک مدت یک سال یک نیم سال بسیار کارمون خوب جدی هم شده، زیاد هم شده و انشاءالله خوشبینی هم هست که بایی که ما عملا میبینیم که روز به روز به بهبودی روان است و به آبادی روان است. بسیار خوب. روز چند موتر خاک میبرین و میارین؟ روز تقریبا از 20 موتر، 18 موتر، 15 موتر انتقال داریم از این طرف، مثلا از این کرد به اون کرد، همین کرد کار رو جور میکنیم. بله. خاک خراب شده می آوردیم، در جایش خاک زراعتی می نازیم. یک 20 موتر، 25 موتر، 18 موتر، 17 موتر، بطور متفاوت است. بسیار خوب. تنها خاک است یا مد و گل چیز هم است؟ مد هم میره، مد هم میره. ما زیگه پر دریوار هم همکارم هستن. ما با از بند قرغه، این 3-4 روز مد انتقال دادن، اینجا انداختن شاید شما دیدان باشید. ما میریم از رو تصویر رو میگیریم. خب بسیار خوب، تشکر از شما، تشکر از اینکه بر ما وقت دادین، از موترتان پایان چیدین و ارزش قایش دین. دست شما درد نکنه، خانه تان آباد. السلام علیکم. خب وطندارای گلم،
شما امرای ما پیش بین که بریم طرف قوریه ها. بامیانی خود ما میگنش کرد، کردا دیگه، طرف کردایی که داشت بادام غرض شده یا پرورش داده میشه که تا باشه کلان شوه. و همچنان دوستا عزیز، درباره مراقبت از اینجا بسیار نکته خوب اشاره کردن عزیزای مقدمه بخش مسئول بودن، گفتن که بیاین همکاری کنیم، امرای دیگه از اینجا مراقبت کنیم و میبینیم که واقعا چقدر به شرایط سخت و مشکلات و این حرفا شرایط آماده میسازن، جور میکنن تا باشه امی منطقه سرسبز شه و یک قطره آبم بیجا مصرف نکنیم. چون که میبینیم فضا بسیار خشک است که واقعا گفتن که یک پلته گوگردم در میگیره. خوشبین به ای هستیم که وطن ما بخیر آباد میشه، خوشبین به ای هستیم که وطن ما سرسبز میشه. گفتن درختای بادام، سنجد، ارغوان و همچنان درختای عکاسی و در ضمنش اشارهایی که داشتن به ای بود که گفتن بخیر قرار است اینجا درختای پسته هم یا جنگلای پسته هم طراحی شوه، جلغوزه هم در کنارش. و چه خوب است که ما شما پیشرفت کنیم و روز شب که بخیر افغانستان خودکفا باشه. در ادامه برنامه ما رو بیننده باشین. عزیزای بیننده، ما در جای هستم که در پالیم درخت بادام است. این درخت بادام نیالیش خلاص شده، تمام شده، مسائلش حل شده، آمد اینجا شانده شد و همچنان قسم مثل زمین اونجا هم نیالا که تمام شد. اینمطور شما میبینین همچنان بادام است و درخت های ناجو هم است، همه قسم اینجا غرس میشه و میای شانده میشه و اینجا گان جای چخوری رکام کندن یا کردا مثل کرد جور کردنش تا باشین. اینجا یک دانه دو دانه لسه دانه همی درخت های سنجد، بادام، پسته، جلغوزه، در عموم درخت های که اینجا آماده میسازن اینجا ایره غرس میکنن. و ماشاءالله چهار طرف ما هم تپه است که این کل تپا بخیر سرسبز میشه. و ایدی صاحب یک چند تصویر بگذی بر دوستا، شما ببینید دوستا عزیز چهار اطراف ما تپه است. تپای پلنگک مشهور هستن که مثل مو پوست پلنگ باره یک نما داره. و همچنان دوستا عزیز تشکری میکنم از شما که تا این دم بیننده برنامه ما بودین. سپاس فراوان. خانه تان آباد. و ما مایسترس رسیدیم به پایین برنامه. این بود داشته های امروزی ما که خدمت شما عزیزان کردیم. امیدوار هستم که جلب توجه شما شده باشه و خوشتان آمده باشه و همچنان ما را در برنامه های بعدی هم دنبال کنین. فرصت برنامه ما تا این دمود که تقدیم شما کردیم. تا درود دیگر، بدرود. عقلان است که اندیشه کند پایان را.